Таджикистан! Победа! Таджикистан! Победа! جواب بسار میکنن بعضان وای میکنن پیش از همه این بی سوادی بی معرفتی است سوادی کافی ندارن اونا او هم گمراه گشتگان حتی از همون زندگی خودشان نمیدونن چیکار میکنن توی که توی توی هست یکون کس تلفن میکردگی انا همین برآمدی شما را ما تلویزیون در میتیم از پگا دیگر زنگی تلفن تمام نه وای نکن او میگوید در توی عروسی پسرش تلاش کردند از قانون بیرون پول نگذارند و دخترانی خانه کرتای اطلس دوزنده به مهمانان گفتند که با لباسی غیر به توی حاضر نشوند توی همه دخترامون رو فهموندیم دادیم که در توی لباس ملی تاجیکی پوشیم بیاین همشون قانون جمهوری تاجیکستان رعایت کردن در همو طربخونه را هم ما را فهموندن دادن مسئولانی همو طربخونه که همی التماس که سطر پوشون نیاین قانون تنظیم ساکنان را عهده‌دار کرده است در جشن و مراسم لباس ملی را حفظ کنند. حالا در برخی از طربخانه ها و خانه های عقد نکاح زنان و دختران با لباس پوشیده مثل رویسری و یا نیمه اوریان راه دادن نمی شوند. نموندند. زکس یا سطرتون را کشید داره یا وابشه نداره. مسئولین کمیته دین تنظیم جشن و مراسم ها میگویند هدف از وارد کردن تغییرات در سر و لباس ضمن جشن و مراسم های خانه‌دار شوی ارج‌گذاری به فرهنگ و حفظ و معرفی لباس ملی است این معنای آن را ندارد که مثلا ما معل کنیم که مجبور سازیم امروز ایده از زنهای ما خود را به زنهای ترک زنهای ایران و افغانستان مانند میکنند حتی نیمی اومان امین زنهای مهربانی ما رو حتی شناخته نمی شود وقتی که به همون تالار وارد می گردی فکر می کنی که این توی تاجیکانه نیست حقوقدان ها تنظیم لباس زنها و حتمی شدن لباس های ملی را نوعی مداخله با حیات شخصی شهروندان و مخالف با قانون اساسی و معیارهای بین المللی می دانند. ساکنان هم اگرچه تاکید می کنند ضد لباس ملی نیستند و از پوشیدن آن مخصوصا در توی جشن های خرسندی خوششان می آید اما می گویند این امر نباید مجبوری بلکه اختیاری صورت گیرد. همه برست بردارد از توی
پاچای ما آمده دولت ما سرسومش نیستی؟ یکون توی دیگر است؟ نه وای نکن نه وای نکن